سلام دوستا، حکمت الله رمزی هستم با تقدیم گزارش ورزشی. از دریافت جایزه بازی جوانمردانه لالیگا بر ریال مادرید تا خودکشی علاقمند لیونل میسی. اما قبل از آن چینل ما را سابسکرایب کنید، ویدیوهای ما را لایک کنید تا از ویدیوهای بعدی ما نیز آگاه شوید. ریال مادرید برنده جایزه بازی جوانمردانه لالیگا شد. ریال مادرید بالاتر از بارسلونا با عنوان جوانمردانه ترین تیم لالیگا انتخاب شد. بارسلونا در فصل 2017-2018 قهرمان لالیگا اسپانیا شد و اتلتیکو مادرید و ریال مادرید به ترتیب در جایگاه‌های بعدی قرار گرفتند. اما امروز فدراسیون فوتبال اسپانیا با انتشار آمار ریال مادرید را در رده نخست بازی جوانمردانه فصل پیش لالیگا قرار داد. شاگردان زیدان برای دومین فصل متوالی این عنوان را به دست آوردند. نمایندگان ریال مادرید ماه جولای جایزه خود را از فدراسیون فوتبال دریافت می‌کنند. ریال مادرید با کسب 76 امتیاز در صدر قرار گرفت و ریال سوسیداد با 77 امتیاز دوم و تیم بارسلونا با 90 امتیاز در رتبه سوم استاد. لازم به ذکر است که این امتیازها به صورت منفی است و هر تیمی که پایین‌ترین نمره منفی را در اختیار داشته باشد صدرنشین خواهد بود. بدترین تیم از این نظر ریال بیتیس است که با 146 نمره منفی در جایگاه 20 قرار دارد. باشگاه لیورپول پیشنهاد بزرگی به مارکو اسنسیو ستاره مستعد ریال مادرید دادند. باشگاه لیورپول شیفته سبک بازی و استعداد این بازیکن ریالی شده و پیشنهاد به ارزش 180 میلیون یورو را به مادرید ارسال کردهاند. این رقم دقیقاً میزان پول است که پاریس سن ژرمن برای امباپه هزینه کرده است. بعید به نظر می رسد که فلورنتینو پرز و لوپتکی اجازه جدایی به این استعداد درخشان اسپانیایی بدهند. زیرا او در فصل گذشته در 53 بازی از 62 بازی رسمی 2587 دقیقه در زمین حاضر بوده و از این حیث 12مین بازیکن مورد استفاده از سوی زیزو محسوب می شد. جام جهانی 2018 روسیه شاهد ثبت یک رکورد تاریخی در گلزنی تیم ها بوده است. رکورد 29 بازی متوالی بدون تساوی 0-0 که آخرین بار در جام جهانی 1954 اتفاق افتاده بود. در جام جهانی 1954 سوئیس 26 دیدار با حداقل یک گل به پایان رسید که تا 64 سال این رکورد پا بر جا بماند. تونی کروس در دیدار برابر سوئد دیرترین گل تاریخ جام جهانی تیم ملی آلمان را به ثمر رساند. تونی کروس با گل دقیقه 94 خود توانست آلمان ها را به روی ضربه ایستگاهی به برتری 2-1 برساند تا فرشته نجات آنها شود. پس از بازی در جمع خبرنگاران اینچنین اظهار خود را بیان کرد: اینچنین نمایش شجاعت می خواهد و ما آن را به نمایش گذاشتیم و تا آخرین لحظه جنگیدیم و در نهایت نتیجه تلاش های من را گرفتیم. با اشتباه من دروازه من باز شد و یک فرصت پیدا کردم تا آن را جبران کنم. شاهکاری های خورخه سامپاولی تمامی ندارد. خورخه سامپاولی سرمربی تیم ملی آرژانتین با اقدام ناشایسته بر شدت انتقادات خود افزود. پس از شکست آرژانتین برابر کرواسی انتقادات از سامپاولی به اوج رسید و بسیاری از علاقمندان آلبی سلسته خواهان برکناری او شدند. در جریان تمرین تیم ملی آرژانتین خورخه سامپاولی بدون توجه و حضور افرادی که معمولاً از سوی عارفان برای جمع آوری اطلاعات تیم‌های همگروه در تمرین حاضر می‌شوند، چکیده برنامه‌های آرژانتین که روی دفترچه نوشته بود را به شکل آشکار نشان داد. خودکشی هوادار لیونل میسی در هند. یکی از هواداران تیم آرژانتین و لیونل میسی در کشور هند دست به خودکشی زد. سایت گل امروز گزارش داد که یک هوادار هندی به نام دینو الکس که پس از بازی تیم‌های آرژانتین و کرواسی ناپدید شد و جسد او به تازگی در رودخانه کنار ایالت کرالا کشف شده است.